این برنامه 47 نام دارد. 47 هر چیزی است الا عدد. 47 پروژه است مشترک بین مجله ایرانی سینمارکس و پروژه شکوفایی ایران در راستای انقلاب شیر و خورشید به رهبری شاهزاده رضا پهلوی. شاهزاده رضا پهلوی برای آینده ایران برنامه دارد. بازگشت ایران به ریل تمدن و پیشرفت بعد از پیروزی انقلاب شیر و خورشید در پروژه شکوفایی ایران با مدیریت سعید قاسمی نژاد. نام این برنامه پروژه است برای شکوفایی ایران. معرفی و تحلیل، گفتگو با نویسندگان و پژوهشگران این پروژه ملی و شنیدن اظهار نظر کارآفرینان جهانی محوریت این برنامه تخصصی در مجله ایرانی سینمارکس است. ایران فقط با خواستن شکوفا نمی شود، با توانستن است و ما ملتی توانا هستیم و من همچنان که نه همیشه برای شما محمد تنگستانیم. مهمان این قسمت از برنامه 47 دکتر محمد رضا جهانپرور است. این دومین قسمتی است که با محمد رضا صحبت می‌کنم. محمد رضا، این بخش در این قسمت دوم، یعنی در بخش دوم گفتگویی که باهاتون دارم، فقط در مورد پروژه شکوفایی با شما صحبت خواهم کرد. در برنامه قبلی در مورد زیرساخت‌ها با یکدیگر صحبت کردیم که در پلیلیست برنامه 47 در مجله ایرانی سینمارکس هست. اگر ندیدید پیشنهاد می‌کنم که اون برنامه رو تماشا بکنید. آقا، در مورد پروژه شکوفایی 9 دقیقه از الان متعلق به شماست. بگید حرف حسابتون در پروژه شکوفایی در حوزه اقتصاد چیست؟ بعد من سوالاتی که آماده کردم رو ازتون خواهم پرسید. از الان 9 دقیقه شما شروع شد. بفرمایید. محمد جان، خیلی متشکرم از فرصتی که بهم دادین. من می‌خواستم در مورد این برنامه پروژه شکوفایی با مردم می‌خواستم صحبتی داشته باشم. یه مقداری نقاط کدری وجود داره که من فکر میکنم لازمه اینا رو شفاف سازی بشن برای شنوندگان و بینندگان شما. ببینید، پروژه شکوفایی 3 بخش داره. بخش اول و دوم مربوط به دوره انتقالی هستن، یعنی دوره اضطرار 100 روز تا 180 روز اول مثلا فاز اول پروژه هست. فاز دوم پروژه از مثلا 6 ماه اول هست تا زمان به قدرت رسیدن اولین دولت دموکراتیک انتخاب شده. و فاز سوم پروژه، اون چیزی که نوشتیم، مربوط به مسائل دراز مدت این پروژه هستن. ولی چند نکته هستش که من اول به اینا باید اشاره بکنم. مثلا اون دوره مثلا 100 تا 180 روز اول اون دوره اضطراری هستش، یعنی شما یک دولت انتقالی دارید که باید کشور رو بچرخونه به قول معروف. در نتیجه یه سری تمهیداتی، سیاست‌هایی برای این دوره اندیشیده شده، قرار اینا اجرا بشن و چون فرصت کوتاه هست و فرصت محدودی هست و باید درست انجام بشه، خب قاعدتاً مجبوریم یعنی کسانی که بخوان اجرا بکنن پروژه رو باید نزدیکتر به زمین باشن و این کار رو انجام بدن تا زمانی که این انتقال انجام بشه. قسمت دوم، بعد از اینکه این دوره اضطرار تموم شد، شما یه سری زیرساخت‌ها و چارچوب‌هایی رو باید اجرا بکنید، پایه‌گذاری بکنید برای اینکه به اصطلاح دوره طولانی‌تر رو شما بتونید مدیریت بکنید. همزمان با این من باید یه چیزی اشاره بکنم. دوره اصطلاح انتقالی دوره دیکتاتوری نیست. یعنی حتی اگر شما به دفترچه دوره اضطرار، کتابچه دوره اضطرار که ما بیرون دادیم، نسخه جدیدش، ویراست جدیدش به چند هفته پیش بیرون اومد، نگاه بکنید، مثلا بودجه دست رهبر رهبر خیزش ملی نیست. رهبر خیزش ملی شاهزاده رضا پهلوی هستش. ایشون در مورد بودجه نظر نخواهند داد. در مورد حتی تمدید و مهم هستش که در این دوره چه اتفاقاتی داره میفته. نه، اول شما باید بیاین دولت رو بگیرین دستتون، حاکم باشید، دولت رو بچرخونید تا برسین به اون مرحله‌ای که اولین رفراندوم، اولین همه پرسی در مورد نوع حکومت انجام خواهد شد. در این دوره
بر اساس دفترچه اون چیزی که منتقل شده و این خواست کسانی هستش که مهمترین مسئله این هستش که خواست کسی هستش که این دفترچه رو دستورش رو داد، این هستش که یک رفراندومی انجام میشه در مورد نوع حکومت. مردم ایران نوع حکومتشون اون زمان انتخاب میکنن. اگر خواستن مشروطه پادشاهی مشروطه خواهد بود، اگر نخواستن شکلی از جمهوری خواهد بود. ولی دیکتاتوری در کار نیست. یه رفراندوم داره انجام میشه. پشت سر اون تا زمانی که به اصطلاح اولین دولت دموکراتیک بر اساس انتخاب مردم و بعد از تصویب قانون اساسی انجام نشه، نقش شاهزاده رضا پهلوی اگر در رفراندوم به ایشون رأی داده باشن همزمان پادشاه مشروطه و رهبر دوره انقلاب هستش. پس از اینکه دولت بعدی به قدرت رسید ایشون تنها پادشاه مشروطه هستن. یعنی بعد دادامون رو باید برین سر دولت باید بزنید. یعنی خیلی گمراهی وجود داره در مورد اینکه ایشون به خودشون نیروهای فراقانونی، قدرت‌های فراقانونی دادن. اصلا به این حساب نیست. شما میتونید اینو برید بخونید. در مورد دوره طولانی مدت، در مورد دفترچه که یعنی ببخشید، در مورد دوره میان مدت از 6 ماه تا به قدرت رسیدن اولین دولت منتخب، مجدد شما کشور رو باید بگردونید. نوع حکومت مشخص شده ولی قانون اساسی تصویب نشده هنوز. خیلی از رفرما، خیلی از اصلاحاتی که باید انجام بشه مجبور هستید که شما اون متن قانون اساسی و اون اجازه قانون اساسی رو برای دولت داشته باشید. در نتیجه ما میتونیم کارهایی رو بکنیم که مشخصا انجام شدنی هستن بدون اون چیزی که بهش میگن constitutional mandate. یعنی دولت انتقال تنها میتونه کارهایی انجام بده که مثلا constitutional mandate نخواد. تعداد این چیزا زیاد هست. یعنی مثلا از مسائلی مثلا نحوه خصوصی سازی بعضی از شرکت‌های دولتی که خیلی بزرگ هستن تا نحوهی که میخوان در مورد مثلا بازبینی سیستم مالیاتی کشور تا مسئله روش مالیات ستانی از مثلا سرمایه گذاری خارجی و این حرفا، اینا دولت منتخب مردم میخواد. در نتیجه مثلا دولت انتقالی نمیتونه این کارا رو انجام بده. شما با اون چهارچوب قانونی دوره انتقال یه سری کارا رو انجام میدید، مثلا انحلال مثلا سازمان‌های ایدئولوژیک دوره جمهوری اسلامی در این زمان ممکن هستند، ولی مسئله بررسی تمامی مسائل عدالت انتقالی و شکایات مردم از مثلا کسانی که مثلا اموال ایران رو غارت کردن، نه زمانش به اندازه کافی طولانی هست، نه ظرفیت قضاییش به اندازه کافی موجود هست که تمام اینا در دوره انتقال انجام بشه. اینا نهایتاً موکول خواهند شد به دوره دولت انتخابی، مثلا نزدیک 2 سال بعد. یعنی پروسه شروع میشه، در دوره دولت انتخابی تموم میشه و تصمیماتی که در مورد نحوه پرداخت زیانها به مردم هستش، این در دوره دولت انتخابی انجام خواهد شد. شما مجدد دارم میگم، شما پروسه رو شروع میکنید، شکایات رو ثبت میکنید، بررسیش رو شروع میکنید، ولی این طول خواهد کشید چون اندازه زیاد هستش. مسئله دیگه که میخواستم خدمتتون بگم این هستش که مثلا در مورد اون مسائلی مثلا بازرسی قوانین مالیاتی، نحوه مثلا بازرسی و مدیریت سرمایه گذاری خارجی، اینا رو ما در موردش نظراتی داریم، ولی اینا برای دوره طولانی، برای دوره دراز مدت، اینا فقط در حد پیشنهاد هستش. یعنی مسئله این هستش که مردم اول اینکه به سیستمی رأی بدن که به اصطلاح لیبرال دموکرات باشه بر اساس نرم‌های جهانی، و بعد حکومتی انتخاب بکنن که تغییر داشته باشه، مثلا قانون اساسی رو تصویب بکنن که مثلا به مسائل حقوق شخصی، دموکراسی، مالکیت خصوصی،
جدایی قوا، این حرفا اعتقاد داشته باشه، بعد از اون دولتی انتخاب بکنن که حاضر باشه این چیزا رو انجام بده، بعد شما میتونید صحبت بکنید در مورد دوره دراز مدت که کشور چطوری میخواد اداره بشه، 5 سال 10 سال بعد از محمد رضا ببخشید به این خاطر که 9 دقیقتون تموم شد در مورد بحث مالیات ها سوال آماده دارم، یعنی یک سوالی دارم که ازتون بپرسم که مالیات ها چگونه خواهد بود و سرمایه گذاران خارجی که دارن میان وضعیت مالیاتشون چگونه خواهد بود و اینا که در پایان اون رو خواهم پرسید. در برنامه قبلی هم اشاره کردم که در مورد پول هایی که جمهوری اسلامی سرمایه گذاری کرده در کشورهای افریقایی و امریکای لاتین و مثلا ونزوئلا، اینها چه اتفاقی واسه اونها خواهد افتاد. اما قبل از که این سوالات رو بپرسم، در صحبتاتون گفتید که در نسخه جدید دیکتاتوری نیست و نمیدونم در نسخه قبلی هم نبوده. همین خواستم سوال بکنم که آیا در نسخه قبلی دیکتاتوری بوده که الان در نسخه جدید نیست؟ نه، یعنی خیلی میگن که رهبر خیزش ملی به خودش قدرت‌های دیکتاتور معابانه مثلا تفویض کرده، در صورتی که اصلا این مسئله نیست. در شما نگاه که بکنید ببینید قسمت‌های خیلی خیلی بزرگی از مثلا قدرت‌های دولت کاملا خارج از حیطه اعمال نظر مستقیم رهبر خیزش ملی هستش. در مواردی ایشون نظر مستقیم دارن، یعنی مثلا برای مثلا نصب یا عزل وزرا، ولی اصلا به این صورت نیستش که در مورد مسائل سیاسی یا در مورد مسائل جزئی دخالت مثلا مستقیم دیکتاتوری مثلا اون چیزی که علی خامنه ای انجام میداد وجود داشته باشه. اصلا این خبر نیست. این مدلی که در نظر گرفته شده خیلی شبیه هستش به مدل‌های شناخته شده قانونی برای این وضعیتی که شما به اصطلاح اون کانستیتوشنال مندیتون ندارید. مختص به ایران نیست، خیلی از کشورها این مسئله رو حل کردن. این به اصطلاح قلوب کسانی هستش که میخوان قبل از اینکه حتی بخونن که این مثلا مدارک چی هستش، میخوان یه چیزی رو مثلا اعلام بکنن، بندازن و در برن بدون اینکه پاسخگویی داشته باشن. مسئله میخواستم اینو تاکید بکنم، اصلا مسئله دیکتاتوری نیست. همین چون میدونستم باز میان حمله میکنن که او دیدید در نسخه قبلی این گونه بوده، اینو در حالی که کسی که بخواد حمله بکنه اصلا اونا نخوندن دارن حمله میکنن و همون میهن دوستان اجاره‌ای و میهن پرستان فاندی هستن که این صحبت ها رو میکنند. قبل از اینکه 3 سوالی که گفتم رو مطرح بکنم، آقا کشور رو در وضعیت جنگی الان هستیم و انقلاب شیر و خورشید ما وقتی که به سرانجام برسه، کشور از 2 جنگ عبور کرده. الان در شرایط این برنامه داره ضبط میشه که امریکا و اسرائیل به مواضع جمهوری اسلامی دارن حمله میکنند. آیا در پروژه شکوفایی ایران برای وضعیت جنگی شما نمیدونم تدارک دیده بودید، خودتون رو آماده کرده بودید، یا اینکه نه فقط تصورتون بر این بود زمانی که داشتید قسمت اقتصادی رو مینوشتید میگفتید آقا بعد از انقلاب این برنامه ها رو داریم یا این کارها رو داریم میکنیم؟ آیا باید تغییر و تحولاتی الان در بخش اقتصادی پروژه شکوفایی شکل بگیره، یا اینکه نه از قبل برنامه‌ریزی کرده بودید و احتمالات رو در نظر گرفته بودید؟ متشکرم از سوالی که کردید. مثلا این بودش که زمانی که ما برنامه‌ریزی کردیم برای پروژه شکوفایی، ما وضعیت جنگی مستقیما مد نظرمون نبود، ولی وضعیت مثلا خرابکاری گسترده جمهوری اسلامی قبل از اینکه قدرت رو تحویل بده در نظرمون بود. در نتیجه اون مثلا سناریوهایی که در مورد اداره اقتصادی در نظر گرفتیم، ما این سناریوها رو طوری برنامه نویسی کردیم که شما مثلا دولت 20% درآمدش رو از دست میده، 40% درآمدش رو از دست میده، یا حتی 50% درآمدش رو از دست میده. وضعیت جنگی شبیه به اون دوره هست. یعنی مثلا اینکه شما نهایتا هیچ دولتی 100% درآمدش رو از دست نمیده، اگر اون اتفاق افتاد شما دیگه دولت ندارید. و اگر یعنی ما تا حدی از این برنامه یعنی پارامترهای برنامه ریزی طوری بودن که یک جنگ شدید ولی کوتاه مدت رو میتونیم برنامه رو جلو ببریم، ولی اگر قرار باشه جنگی باشه که مثلا 4 سال 5 سال طول بکشه، خب اون وضعیت جدایی هستش، اون برنامه جداگانه ای میخواد که اون وقت اگر اینقدر طول بکشه و شما 4 سال وقت داشته باشین چیز دیگه ای مینویسید. ولی مسئله ای که هستش اینه که برای جنگی که جنگی به نسبت کوتاه مدت که منجر به سرنگونی جمهوری اسلامی باشه،
این در چارچوب برنامه میگنجه و در موردش بحث شده، بررسی شده و سناریوها رو هم امتحان کردیم. متشکرم. و سوال بعدی که دارم ازتون در مورد موضوعی است که در برنامه قبلی که در مورد زیرساخت‌ها صحبت کردیم مطرح شد، در مورد پول‌هایی که جمهوری اسلامی سرمایه‌گذاری کرده در افریقا، در نمیدونم امریکای لاتین، پول‌هایی که در ونزوئلا بوده، در بانک‌های ونزوئلایی گذاشته بودن، و یا اینکه اون سرمایه‌هایی که در ونزوئلا خوابونده بودن و اینها بعد از پیروزی انقلاب شیر و خورشید تکلیف این پول‌ها که متعلق به ملت ایران است چه میشه؟ و یا پول‌هایی که در این روزها داره خبراش میاد، مثلا مجتبی خامنه‌ای در فلان نقطه از لندن نمیدونم خانه‌ای با فلان قیمت داره و اینها، و مشخص شده که این پول‌ها، یعنی این افراد این هزینه ها رو کردن و این پول ها رو هزینه سرمایه کردن در کشورهای اروپایی و امریکایی و اینجور چیزا، تکلیف این پول ها چه خواهد بود؟ ببینید محمد جان، این مسئله خیلی مهمی هستش. یه سری از این سرمایه، یعنی یه سری از پول هایی که خرج شده، اینا مثلا خرج مثلا تبلیغات اسلامی بوده، اونا خرج شده، تموم شده، رفته، ما نمیتونیم اینا رو پس بگیریم. یعنی اومدن مثلا طلبه نیجریایی مثلا تربیت کردن، رفته در آفریقا داره کار میکنه. کاری که بتونیم بکنیم این است این کمک هایی که به اینا میشه برای ادامه فعالیتشون اینا انجام نخواهد شد. مرحله اول. قسمت دوم یه جاهایی هستش که سرمایه گذاری شده. بعضی از این سرمایه گذاری ها به اصطلاح حیات قائم به ذات دارن، یعنی سرمایه گذاری های خوب بودن. خب اونا مثلا اگر شرکت نفت ایران رفته در جایی سرمایه گذاری کرده، اون خب جزء سرمایه گذاری شرکت نفت هست و به جای خودش هستش. بعضی سرمایه گذاری ها هستن که یا مثلا که اونا نمیتونن ادامه بدن، مجبوریم اونا رو به اصطلاح به قول معروف رایت آف بکنیم و برگردیم بگیم که این اشتباهی بوده، انجام شده، سرمایه گذاری ساختاری هست که ازش نمیشه پول در آورد، اونو میفروشی به هر کسی که بخره، پولشو برمیگردونی به مردم ایران. قسمت دیگه در مورد این اقلامی هستش، در مورد وجوهی هستش که در حسابهای خارجی هست. اینا مهم هستن و دارایی های افرادی هست که دستشون یا به خون آلوده است، یا جنایت کردن، یا اینکه دارایی ها را از راه غیرقانونی به دست آوردن. این مسئله خود پیچیده تر میشه، چون اول این دارایی ها باید شناسایی بشن، مدتی طول میکشه، ولی ما کاملا در برنامه داریم که این دارایی ها شناسایی باشن. قسمت دومش این هستش که باید شما حکم قانونی از دادگاه ایرانی داشته باشید که بتونیم بریم دنبال این دارایی ها، اینا رو بتونیم پس بگیریم. مرحله بعدی درگیر شدن با محلی هست که این دارایی ها درش نگهداری میشه. این میشه وظیفه یه مجموعه از وزارت امور خارجه وقت ایران در اون زمان، وزارت اقتصاد و دارایی ایران در اون زمان، و وزارت به اصطلاح ساختار قضایی دادگستری ایران که این رابطه رو برقرار بکنه با کشور. مقصد این پولها باب گفتگو رو باز بکنیم، مثلا شکایت قانونی انجام بشه، قاعدتا به دادگاه میره و بعد رأی بدن. این مسئله طول خواهد کشید و اتفاقا طول کشیدنش مسئله بدی نیست، به خاطر اینکه تمام تلاش تیم پروژه شکوفایی این هستش که رویه های قانونی به قانون مقید بودن، در برابر دادگاه سرفرود آوردن و جدا شدن از این رویه بیقانونی رایج در دوره جمهوری اسلامی رو ما میخوایم جلوشو بگیریم. یعنی میخوایم اگر طول بکشه مسئله نیست، ولی حکمی صادر بشه که شما با سربلندی برگردی بگی که ایران کشور قانون هستش، مردمش، حکومتش و کسانی که در اون هستن به قانون احترام میذارن. نمیدونم پاسختون رو دادم. پاسخمو دادید. آره. بعد تکلیف املاکی که مثلا مجتبی خامنه‌ای یا مثلا املاکی که شمخانی به هر حال شما میرین اونجا برمیگردین میگین که این مثلا پولی هستش که از طریق غیرقانونی اخذ شده. شما اگر مربوط به نقض حقوق بشر باشه، مگنیتسکی اکت رو دارین که در سرتاسر دنیا جاری هست، شما از طریق حقوقی میرین دنبالش تا اینا رو، این پولا رو پس بگیرین و پس مسئله این هستش که حتی مسئله این نیست که شما اینو بلافاصله بفروشید و بیایید بیرون، یا مثلا اینو تبدیل به پول بکنید و برگردونید. این مالکیت این
دارایی ها باید از کسی که به صورت غیرقانونی اینها رو به دست آورده به نماینده مردم ایران باید تفویض بشه. بعد اینکه مردم ایران میخوان چطوری ازش استفاده بکنن، مثلا اون نظر پارلمان کشور یا دولت کشور هست، حالا هر سازوکاری که ما براش در نظر بگیریم. یعنی این سوال یه بخش دیگه هم داره که باید بدون تردید اون بخش رو از بچهای حقوقی بپرسم که چون به هر حال یک سری شکایت‌های حقوق بشری در سالهای گذشته از جمهوری اسلامی شده که قرار بوده که از پول ایران اون غرامت‌ها پرداخت بشه، فلانی نمیدونم برادرش 20 روز یا مثلا 6 ماه بازداشت بوده یا زندان بوده، سودجویی کرده، فلان کرده، یا مثلا بحث هواپیمای اوکراینی به هر حال بخشی از اون خانواده‌ها در دادگاه شکایت کردن و اینو از بچهای حقوقی خواهم پرسید. بله دیگه اون از بچهای حقوقی، آره اون از بچهای حقوقی خواهم پرسید. دو تا سوال دیگه بیشتر ازتون ندارم. یکی بحث مالیات ها که مالیات ها چگونه خواهد بود در پروژه شکوفایی، چه فکری برای مالیات ها در اون 100 تا 180 روز نخست کردید و سرمایه‌گذار خارجی یعنی تکیه خیلی زیادی روی سرمایه‌گذار خارجی داشتید. آیا سرمایه‌گذاران خارجی معاف از مالیات هستند یا اینکه نه اونها مالیات رو باید پرداخت بکنن؟ وضعیت مالیات سرمایه‌گذاران خارجی چگونه است در پروژه شکوفایی؟ اوکی. این سوال خیلی خیلی مهمی هستش. ببینید شما دو جور مالیات میپردازین در حال حاضر توی ایران. شما مالیات بر درآمد دارین و مالیات بر اموال، یعنی مالیات بر دارایی ها. بررسی ما این بودش که مالیات بر دارایی ها اصطلاح غیر عادلانه است. دلیلش هم الان خدمتتون عرض میکنم. ببینید مثلا شما ساکن یه خونه هستین، خونه شما هست، کشور تورم بالا داره، سال 60% تورم داره الان ایران. اگر بهای خونه شما رو برای منظور مالیاتی بر اساس نرخ تورم و بالا رفتن این تورم هر سال بازبینی بکنن و نرخ بیشتری رو به شما اعلام بکنن، مثلا قیمت خونه شما بوده X، الان شده X به اضافه 60%، مالیات شما بر اون اساس میره بالا، ولی شما خونه رو نفروختید و خونه رو، مثالی دارم میگم، مثال مناقشه نیست، خونه رو نفروختید، به اصطلاح پول رو نگرفتید، سودی نداشتید، ولی مالیات هنوز باید بپردازید. این به نظر ما سنگین هستش و باید به اصطلاح فشار مالیاتی مردم رو بعد اینطوری بعد یه مقداری کم کرد. مالیات بر درآمد برای 100 روز اول وقت نداریم که اینو عوض بکنیم، ولی برای تا دوره به اصطلاح اولین دولت دموکراتیک وقت داریم که حداقل درش بازبینی هایی انجام بدیم. در مورد سرمایه گذارای خارجی این مقدار زیادیش مربوط به این هستش که ما به چه سرعتی بتونیم با کشورها و سازمانهایی که ایران رو تحریم کردن به توافق برسیم برای اینکه اجازه سرمایه گذاری خارجی رو بدن. برداشتن تحریم ها به خودی و خود به خصوص از طرف اروپا و ایالات متحده زمان بر هستن. دلیلش هم این هستش که این میشه بخشی از مثلا اون بار حقوقی که جلوی مثلا پارلمان های اینا هست که باید بهش برسه. ولی شما این حق رو دارین که بریم مثلا از مراجع قضایی یا مراجع اجرایی این کشورها به اصطلاح چیزی که بهش میگن ریلیف بگیرید، مثلا تعلیق موقت این تحریم ها رو بگیرید و اگر این تعلیق موقت به صورتی باشه که اجازه سرمایه گذاری مستقیم خارجی رو بده، در اون حالت برنامه ما حداقل در این فاصله این نیستش که مثلا به سرمایه گذار خارجی بهای بیشتر از سرمایه گذار ایرانی بدیم، ولی سعی میکنیم که نرخ مالیات بر شرکت ها رو طوری تنظیم بکنیم که هم با همسایه ها قابل رقابت باشه، هم با متوسط دنیا. و تصور میکنید در اون 100 یا 180 روز نخست سرمایه گذار خارجی بیاد؟ نمیتونم بهتون بگم، حداقل میتونیم به این فکر بکنیم که اینا مقید بشن به سرمایه گذاری، ولی اینکه مثلا مستقیم کارخونه یا ساختمون رو بیارن شاید 100 روز فرصتی کمی باشه، ولی اینکه مثلا شروع بکنن و با ما صحبت بکنن و به اصطلاح مقید باشن که سرمایه گذاری رو انجام بدن، این خودش در
وضعیت اقتصادی کشور گشایش ایجاد میکنه، به خاطر اینکه اینا بلافاصله شروع میکنن صحبت کردن در مورد اینکه مثلا فشار اقتصادی رو چطوری کم بکنن برای سود خودشون. و ما کاملا ما با این مسئله موافقیم که اونا برای سود بردن به ما کمک بکنن که بتونیم وضع اقتصادی رو بهتر بکنیم. محمد رضا، این که گفتین نمیتونم بهت بگم به خاطر اینکه خیلی از مسائل رو نمیتونید بیان بکنید یا اینکه منظورتون این بود با اطمینان نمیتونید بگید؟ با اطمینان نمیتونم اوکی. خب آقا، سوال پایانی که ازتون دارم، در لابلای صحبتاتون گفتید که کشور در حال حاضر 160% تورم در ایران در حال 60% عذر میخوام 60% تورم در ایران دارید. تحریم ها هست، تحریم ها یک شبه برداشته نخواهد شد. الان جنگ کشور رو بعد از جنگ شاهزاده رضا پهلوی رهبر انقلاب شیر و خورشید در دست خواهد گرفت. من یا بهتره بگم ملت به شاهزاده رضا پهلوی رهبر انقلاب شیر و خورشید اطمینان داریم. اگر اطمینان نداشتیم که نمیگفتیم که رهبر انقلابمان است، یا اینکه در خیابان‌ها گارد جاویدان نامشون رو فریاد نمیزدند. اما من شهروند ساده معمولی چگونه به شما در پروژه شکوفایی باید اطمینان بکنم؟ کشور رو در شرایط جنگی دارید تحویل میگیرید، تحریم ها وجود داره، 47 سال جمهوری اسلامی دروغ گفته، ریا کرده، نمیدونم 47 سال فریب داده ملت رو. من ایرانی که 47 سال فریب خوردم چگونه باید به شما در حوزه اقتصادی اطمینان بکنم؟ به خاطر اینکه خیلی از این چیزایی که مثلا دولت جمهوری اسلامی به شما نمیگه رو ما داریم بهتون میگیم. این مثلا من میتونستم رویا فروشی بکنم و شما بگم که نه، تحریم‌ها شب اول برداشته میشن، دارم بهتون میگم که برداشته نمیشن. ولی همزمان میتونم بهتون بگم که مذاکرات گسترده، فشرده و تکنیکی در جریان هستش که حداقل برای این سانکشن ریلیف یا مثلا معافیت از تحریم‌ها اینا به سرعت انجام بشه. میتونستم بهتون برگردم بگم که بلافاصله تمام شرکت‌های بزرگ خارجی پشت در وایسادن که برای شما سرمایه‌گذاری بکنن، که دروغ هستش. ولی میتونم بهتون بگم که مذاکرات گسترده، فشرده و تکنیکی در جریان هست که کدوماشون میخوان موج اولی باشن که میخوان سرمایه‌گذاری بکنن. میتونستم بهتون بگم که از فردا قیمت تمام ارزاق نصف خواهد شد، که دروغ خواهد بود. ولی الان دارم بهتون میگم که برنامه گسترده‌ای برای و به نظر من خیلی هوشمندانه‌ای برای تأمین مثلا ارزاق عمومی، قطعات یدکی مثلا سیستم برق و انرژی، برای داروها، اقلام پزشکی و درمانی در جریان هستش. برنامه هست، کار شده با وکلا، با متخصصان، با صاحبان بیزنس ها صحبت شده که چطور اینا برای به دست مردم برسن در مدت قابل قبول و با شرایطی که به مثلا بهتر شدن وضع تحریم ها کمک بکنه. مسئله روشن بودن و به اضافه اون تجربه کاری و علمی کسانی که در این برنامه پروژه شکوفایی بودن باید به مردم این اعتماد رو بده که امیدواریم که به مردم این اعتماد رو بده که کسانی که دارن روی این پروژه کار میکنن کارشون رو بلدن. مثلا من حداقل در مورد تیم اقتصادی دارم میگم، کسانی که اونجا بودن بیشتر از مثلا مجموع کسانی که این کار انجام دادن بیشتر از 120 سال سابقه کار اجرایی در دولت‌های مختلف، در نهادهای در دانشگاه‌های مختلف و همزمان بعضی از دوستان از داخل ایران که کمک کردن که این نوشته بشه. همزمان با اون کسانی که درگیر پروژه بودن به صورت دائم با همکاران داخل ایران در تماس بودن برای اینکه اون چیزی که داره نوشته میشه با بیشتر واقعیت‌های ایران بخونه. حالا نهایتش من مجدد دارم به صورت علنی دارم به شما میگم، ما پروژه رو بر اساس داده‌های در دسترس نوشتیم. اندازه فساد و اندازه ندانمکاری جمهوری اسلامی مشخص نیست تا زمانی که شما برسی دفترها رو باز بکنی، نگاه بکنی، ببینی که واقعیت چی هست. ولی با توجه به چیزهایی که در دسترس بوده، داده‌هایی که در دسترس بوده، ما از دیدگاه‌های همکاران داخلی هم استفاده کردیم و همزمان داوران بین‌المللی هم به کاری که ما نوشتیم نگاه کردن. کما اینکه خیلی از کسانی که نگاه کردن به پروژه برگشتن گفتن که این از هر چیز دیگه‌ای که ما این سال‌ها دیدیم بهتر بوده.
یکی از قانع کننده ترین پاسخهایی رو گرفتم که در این حدوداً 20 سالی که دارم روزنامه نویسی میکنم انجام، یعنی در از اول میگم یکی از قانع کننده ترین پاسخهایی رو گرفتم که در این 20 سالی که دارم روزنامه نگاری میکنم در پاسخ به پرسشی که مطرح کردم به کسی داد. دمت گرم، مخصوصا اون میتونم بگم هایی که گفتی خیلی زیبا بود و اینکه وعده نمیدید. خود شاهزاده رضا پهلوی هم بارها گفتن که وعده فروشی نمیکنن، وعده نمیدند، بلکه اون حقیقت و واقعیتی که دارن اجرا میکنن و دارن پیاده میکنن رو با مردم در میان میگذارند. مرسی محمد رضا جهانپرور. میتونم من یه چیز اضافه بله. بکنم؟ ببینید این خیلی مهم هستش که مردم ایران به خاطر داشته باشن بعد از فروپاشی جمهوری اسلامی، بعد از اینکه دولت جدید سر کار اومد، شما یک شبه ره 100 ساله رو نمیرید، ولی بهتون قول میدیم که کشور به جای اینکه با هیئت و دستیازی به تفعول و این حرفا اداره بشه، بر اساس دانش، بر اساس توانایی و بر اساس شایسته سالاری اداره خواهد شد و فرصت ها برای کسانی که حاضر باشند تن به کار بدن از نیروی بدن و ذهنشون استفاده بکنن برای تمام ایرانیان فراهم خواهد بود. مجدد شما یک شبه از وضعیت اسفبار فعلی ایران به مثلا وضعیت مثلا امارات یا عربستان سعودی یا حتی ترکیه نمیرسید، ولی قطعاً و حتماً اگر برنامه ها با خرابکاری گسترده دشمنان روبرو نشن و دشمنان رو خیلی مشخص میگم، اگر مثلا شما درگیر جنگ خارجی نشید، شما دچار جنگ داخلی نباشید، طرفداران جمهوری اسلامی یا مثلا مخالفان سیستم سنگ فیزیکی جلوی کارمان نندازند، فوش به ما بدن هیچ مسئله نیستش، ولی سنگ جلوی کارمون نندازن، به صورت قطعی میتونم بگم که وضعیت 2 سال بعد از براندازی از وضعیت امروز به مراتب بهتر خواهد بود. محمد رضا، میخواستم برنامه رو تموم کنم، اما این صحبتی که کردی یه سوال دیگه واسم به وجود اومد. مقصرم خودت هستی. آره، چون که میدونم وقتت هم کمه. گفتی که اگر که مخالفان سنگ نندازن، خب اونا به هر حال سنگ رو خواهند انداخته. آیا برنامه‌ای هم دارید واسه سنگ اندازی اونها که اگر سنگ انداختن چه کار بکنید یا نه؟ اون میشه مثلا برنامه به صورت خیلی خیلی مشخص میگم، یعنی مسئله این هستش که امنیت رو بتونیم برقرار بکنیم. یعنی مسئله خیلی مهم این هستش که تیم امنیت و اطلاعات دولت انتقالی بتونن بر اساس استانداردهای جهانی این عملیات ضد تروریستی رو انجام بدن به صورتی که آتش به اختیارهای جمهوری اسلامی مردم از زندگی روزمرهشون نندازن. در حوزه اقتصادی چی؟ در حوزه اقتصادی هم همینطوریه. ببین نهایتا اگر شما اینطوری باشه که مثلا مردم کار روزانه‌شون رو نتونن انجام بدن به دلیل فعالیت تروریستی، خب سخت خواهد بود خیلی از کارهایی که ما بخوایم انجام بدیم، ولی ما نهایت تلاشمون رو خواهیم کرد با حمایت و پشتیبانی مردمی که از این وضعیت جاری به تنگ اومدن که یک کشور امن و مطابق و بر اساس قانون رو پایه‌گذاری بکنیم. متشکرم. یعنی مشخصا سوالم این بود که آیا احتمالات رو در نظر گرفتید برای خرابکاری هایی که در حالا در حوزه اقتصادی بعضی ها رو بله، ولی مثلا پاسختون بله هستش. خیلی از احتمالات رو در نظر گرفتیم، ولی خیلی احتیاج هستش که مردم همکاری بکنن و نذارن این مسئله بیقانونی و مثلا خودسری تبدیل بشه به یه روندی که در این زمان ادامه پیدا میکنه. به همکاری مردم احتیاج داریم. متشکرم. دکتر محمد رضا جهانپرور مهمان این قسمت از برنامه 47 بود. قسمت دیگر هم با محمد رضا جهانپرور گفتگو داشتم در همین برنامه 47 در مجله ایرانی سینمارکس هم که گفتگوهای متعددی باهاش داشتم. به پلیلیست مجله ایرانی سینمارکس داخل یوتیوب میتونید مراجعه کنید و برنامه‌ها رو اونجا تماشا کنید، مخصوصا برنامه‌های 47 که پروژه مشترک بین مجله ایرانی سینمارکس و پروژه شکوفایی است. ملت شریف ایران در دوبلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا
کربلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است.